بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدین. بخش دوم دیتن تایم فانکشنز است روی اکسل و پیش میریم سوی دیز. ما قبل دی فانکشن داشتیم که فقط روز تاریخ پیدا کنیم، اما با دیز میتونیم که تعداد روز بین دو تاریخ پیدا کنیم. پس بسیار راحت ماسای دیز نشون کنین و بعدش تاب و end دیت خود سلکت کاما start دیت خود سلکت انتر افشا بتین تعداد روز بین این هر دو پیدا میشه. پایین میتونم بکشونم تا تاریخ های دیگر هم تفاوت پیدا کنم. شما خیلی راحت این کارا با کمک منفی هم کرده میتونید. ماسای end دیت منفی start دیت و انتر افشا بتین و پایین کشانده میتونید. دلیل کاری است که هر دو تاریخ شما سیریال نمبر هست و شما در ویدیو قبلی هم دیدین که سیریال نمبر هست. بازم کنترل شیفت تلدا و این سیریال نمبر شما وقتی که تفریق کنین اون تعداد روز پیدا میشه. کنترل زی. اگر بخوایم که هر روز یا هر ماه را 30 روز و سال 360 روز حساب بگیریم به او مناسبت، ما یک فانکشن دیگه به نام days360 داریم که مکمل سال 360 روز بگیره، نه کم نه زیاد. در این صورت days360 start date کاما end date و انتر فشار میتونم و پایین میتونم بکشم. days360 ما یک متد از خود داره، یک علامت به خود داره که می شما 0 و 1 بگیرید. 0 دفالت است، هیچ نشان نکنین، اما به خاطر 1 شما این کار کنین. مثلا days360 start date کاما end date و در متد شما false و true دارین، میتونین true بگیرین، میتونین 1 نشان کنین، اختیار شما. در یوروپیان متد اگه ما شما سلکت کنیم انتر فشار بدیم تفاوت بینشون متوجه میشین که چه قسمی تفاوت داره و ببینید که 359 359 و به مثل ادامه پیدا میکنه. خب میرسیم سوی YEARFRAC. فرض کنید که تاریخ تولد هست و میخوام بفهمم که چند ساله هست. پس YEARFRAC کمکتون میکنه. YEARFRAC اصلا فرکشن یا کسر ما نمیده. پس میتونم نشون کنم مثلا YEARFRAC یا فرکشن. start date خود سلکت میکنم کاما end date نشون میکنم today یا تاریخ امروزی و سپس من انتر فشار میدم. قوس آخر نشان نکردیم، قوس آخر خود شما بدین اوکی و با من میگه که 36 اشاره 6 چقدر تاریخ میشم. اینا با کسی با من میگه که خیلی خوب 36 و 14 و 24 ما نمیخوایم اشاری داشته باشم. آیا ممکن است اشاریشو برطرف کنین؟ بله، شما در بخش از نومریک ولیو شما این کار کرده بدین که انت بنویسین. با کمک انت ما میتونیم اشاریشو برطرف کنیم. با کنترل انتر فشار میدم، اینا رو میگم این شخص 36 ساله است، 14 24 و 48 ساله است. و جالب است که هر سال که تغییر میخوره اتومات این بخش ما فرمول زده شده با کمک today، یعنی today تغییر خورده میره و سال دیگه تغییر میخوره و دیتا برشون اتومات چنج میشه، یعنی دیگه استاتیک نیست و داخل دیتابیس، داخل اکسس و اکسل خیلی راحت ازی پرکتیس کرده میتونن. میرسیم سوی ویک دی. پیدا کنیم کدام روز هفته است. مثلا ویک دی من اشتراک کنم. ویک دی با اساس سندی شروع میشه، ویک نمبر ما یا ویک دی ما. من این طرف شابت می کنترل انتر که مجموعه اجرا شود سندی. اما چون ما سیستم افغانستان میخوایم پس با ما شما یک چند آپشن هست و اینجا مثلا ویک دی نشته کنم و تاریخ سلکت کنم کاما و در اینجا ببینید که با شکل نمبر سیستم اگر 1 باشه از سندی تا سرده میشه مثل که دفالت خودش است. اگر دور انتخاب کنم از مندی تا سندی و تا آخر شما بخونین خودتون. اما چیزی که ما کار داریم 16 است که از سرده شروع میشه در جمعه ختم میشه. پس 16 می نویسم، انتر فشار میدم و میتونم پایین بکشانم میشم. خب با خاطر اینکه که ما شما نمیخوایم به این شکلی شود، کنترل شیفت و تلدار استفاده میکنم که نمبر به ما بیاد. خب به این اساس شما میتونید که ویک دی خود نمبر بزنید. خب میرسیم سه ورک دی میرسیم، روزه کاری. فرض مثال ما در اینجا یک تاریخ میخوایم. قسم تاریخ میخوایم که شروع تاریخ ما معلوم است، روز معلوم است، رخصتی معلوم است. ما میخوایم تاریخ آینده رو ببینیم، 15 روز بعد کاری. البته نه که ما جمع 15 کنیم، جمع 15 خواستن است. مثلا این جمع 15 انتر نه. مثلا ورک دی نشته کنم، ورک دی و تاریخ استارت خود سلکت میکنم، میگم 15 روز بعدش و انتر فشار میدم. 15 روز بعد از این میاد نوامبر 1 2024. صحیح. اینا رو کسی میگه نه تو نمیشه، فرایدی رو گرفتین. خب دی چی مسئله است؟ دی مسئله است که شنبه و یک شنبه رخصتی حساب میشه، به خود نوامبر 1 میاد. چون 15 رو جمع 13 کنین دی تقریبا 18 میشه و این تاریخ تکمیل نمیشه. اما وقتی که شنبه و یک شنبه برطرف کنین نوامبر 1 میشه.
چون فقط روزه کاری است. البته اینا ما میگیم که نه، رخصتی هم شامل شوه یا از این تفریق شوه. پس لیست سلکت کنین، نه تاریخ آینده رو براتون میده. این دیگه از این کم میشه و نوامبر 5 نوشته شد، یعنی 4 روز دیگه را دیگه از اینجا کم کرد. شنبه و یک شنبه بود که تفریق شده بود ازشان، 4 روز دیگه هم تفریق شد و تاریخ آینده رو به ما داد. خب شما میتونید اینجا منفی هم نوشته کنین، اختیار شما. اما با اساس افغانستان این ممکن نیست، چون در افغانستان فقط روز جمعه رخصتی است. پس ما از ورکدی استفاده کردن نمیتونیم، ما از ورکدی اینترنشنال استفاده میکنیم. میگم این تاریخ رو من کپی بگیرم، کنترل سی و در اینجا پیستش کنم، کنترل وی و بریم سوی ورکدی اینترنشنال. پس ورکدی اینترنشنال و بازم start date داره، کاما تعداد روز، کاما ویکند ما اینا مشخص میشه. لیست باتم میاده، این لیست خودتون ببینید فرایدی اونلی کجا نشسته است. دو روز نه ساتردی ساندی. پس ما 2 روز رخصتی نمیگیریم، 1 روز رخصتی و کاما. خب اول انتر کنم که شما تاریخ ببینید. پس ختم همین ما کار ما یا پروژه ما ختم میشه. اما نه ما میخوام بگیم که ما رخصتی هم داریم. پس کاما و این لیست رخصتی های ماست، این طرف فشار میتم. حال میگه که نوامبر 2 تاریخ ختم میشه است. پس اینجا نوامبر 5 است به اساس خارجی، به اساس افغانستان نوامبر 2 هست که تاریخ تغییر میخوره. شما هرگاه خواستین فرمت تغییر بدین، پس کلیک راست ماوس برست و اینجا کلیک ماوس شما خودتون خوانده میتونید. میرسیم سوی پیدا کردن روزهای کاری. اونا ما میخوایم روزهای کاری رو پیدا کنیم. برای این نتورک دیز ما دیگه داره. دیگه میام نتورک دیز. نشون میگم مثلا نتورک دیز. و حال استارت دیت کلیک میکنم، کاما اند دیت خود سلکت میکنم دی اینجا و انتر فشار میدم که چند روز تفاوت بین اینها موجود هست. اینا کسی ما میگه که خیلی خوب فرق بین این هر دو خو شد تقریبا 201 روز و حال ما طوری میخوایم که رخصتی را از جا تفریق کنیم، نمیخوام اضافه شود. پس کاما میکنم لیست هالیدی را سلکت میکنم، انتر فشار میدم. پس تفاوت بین این هر دو تاریخ خارج از تاریخ‌های رخصتی و خارج از روزهای شنبه و یک شنبه 197 روز است. شما قبلا هم کار کرده بودیم، مساوی یک تاریخ سلکت کنین منفی این تاریخ، پس این از دیز بود. یعنی 280 روز واقعی هست، اما شنبه و یک شنبه شو برطرف کنین و این تاریخ هالیدی رو پاس کنین 197 روز میشن. و اگه این هر دو رو تفریق کنم من میتونم بفهم که چند روز شنبه و یک شنبه آمده و اینا رو جدا کنم. این کار کرده میدونین هر دو رو تفریق و کار. خب اینا باز هم مثلا میرسه به اساس افغانستان که ما فقط روزهای جمعه را میخوام رخصتی نشه کنیم و میگیم که یک پروژه را انجام دادیم ختم تاریخی این قبل بود و حال میخوام بفهم که چند روز شد، هر روز ما فرض کن $50 بود، میخوام نظر 50 کنم. چطور پیدا میشین که کار خیلی راحت مساوی نتورک دی اینترنشنال جهانی. حالا اینجا start date کاما دیت و کاما لیست حالی دیدم من سلکت کنم، این طرف فشار بدم، هیچ تفاوتی نمیکنه. اینجا ببخشید من اینجا کار دیگری کردم. اینجا اینو من بک اسپیس کنم، اینجا دیگه start date سلکت کردیم این دیت و ویکند خدا نشانه میگیرم انتر. ببینید که مثل کار میکنه که ما قبل ما هم کار کرده بودیم 201 روز که ما قبل بود. اما ما چون این دفعه ویکدی اینترنشنال کار میکنیم، کاما میتونیم شما ببینید که ساتردی ساندی رخصتی بگیریم، ساندی ماندی رو بگیریم و تا آخر شما لیست ببینید ما فرایدی اونلی رخصتی میخوایم بگیریم. این طرف فشار میدیم میگه 241 روز میشه. با اساس افغانستان بین تاریخ این هر دو 241 و یک روز ما تعیین کردیم که روز جمعه رخصتی بسازیم، دیگه روز نه. خب اینا کسی ما میگه که خیلی خوب روز جمعه رخصتی کردی، اما این روز هم رخصتی بود که غیر از روز جمعه بود. پس میشه که شما یک کامه دیگه نشته کنین و لیست هالیدی رو مشخص کنین و این طرف فشار بدین. حال لیست هالیدی رو مشخص کردم 235 روز بین این دو تاریخ تفاوت داره، اما روزهای کاری البته اگه خواستم تفریق کنم تفریق یاد دارین، مساوی end date منفی start date انتر و تفاوت. اما نتورک دیز فقط روزهای کاری البته. میرسیم سوی ویک نمبر. این آیاز ویک نمبر ما میخوام که ویک نمبر پیدا کنیم، مساوی آیاز ویک نمبر و تاریخ سلکت کنین، این طرف شابتین و پایین بکشونین و ببینین که تاریخ اول. خب ما یک یک نشته کنیم که شما خوب سی بفهمین. شروع هر سال ما از تاریخ آیاز ویک نمبر خاص شروع میشه، میگه هفته 52 هست و اینا لیره ما تغییر میتم. فرض مثال
نشته میکنم روز چهارمش میگه هفته اول است و هفته 41 است، ختمش هفته 52 است، گاهی 53 و 54 هم میشه، نهایت 53 و 54 میشه. مثل که 2031 من نشته کنم و 31 در تاریخ اول آمد. خیلی من ایره تقریبا به 29 برسانم یا 27 برسانم. خب تاریخ 52 و 53 یعنی ممکن است که دی تاریخ ها بیان میشه. خب این حاله سیستم ما شما به طوری باشه که ما فقط بعد از دوشنبه میخوایم که تاریخ اول و دو، یعنی از تاریخ یک اگر نشته کنیم باید یک بیان. مثل که اینجا شما ببینین اگر من یک نشته کنم که روز اول جنوری 1 52 گرفتم، ممکن روز یکی بگیرم اینجا کنترل وی پیستش کنم. دی اساس ما از ویک نم استفاده میکنم. در ویک نم اگر هر وقت جنوری 1 شد امو دیگه هفته اول است و پایین بکشونه تا آخر اجرا میشه. هفته 52 اگر اینجا ما 31 هم نشته کنم شما متوجه هستین که اینجا یک دیگه نمیشه، هفته 53 میشه و یک سال ما 2021 است یا 2020 است یا 2200 است که هفته 54 هم داره. پس سرچ کرده میتونین. خب یکی ریترن تایپ هم ما اینجا داریم و با خاطر اینکه این قسمت خوب سی بفهمین من میرم روی شیت و میخوام این تاریخ دوباره جور کنم. ما کنترل ای را فشار میدم و همه چیز از بین میبرم که خوب سی یادش بگیرین بخیر. اول استفاده میکنم در اینجا، بازم کنترل ای دیگر دیلیت. در اینجا اول من میخوام تاریخ جور کنم، پس ماسه سیکونس نشون میکنم و در اینجا داره روز نشون میکنم 53 هفته است و انتر فشار میدم. پس 53 هفته دیگه درج میشه. ببین کنترل ای کنترل شیفت دا که کلش به سریال نمبر تبدیل شه. خب ایناله ما میخوایم که در اینجا 7 روز هم مشخص کنم. پس F2 رو فشار میدم، در پهلوی سیکونس داخل قوس 53 کام 7 نشون میکنم انتر و حال میرم سوی بخش باز F2 و در اینجا ما دیت نشون میکنم. دیت یعنی تاریخ. در اول سال نشون میشه 2024 کاما ماش 1 کاما سیکونس. خب کار خود انجام میدم، انتر فشار میدم، یس فشار میدم، کلش سریال نمبر تاریخ گرفت. کنترل ای را فشار میدم و کنترل شیفت سی را فشار میدم که به تاریخ تبدیل شه. شما ببینید که از جنوری 1 تا بخش جنوری یا تا دسامبر 31 تا جنوری 5 اتومات به ما تاریخ خورد. و حال ما میخوام بفهم کدام روز هست این یکی. پس شما ماسه تکست اینجا دارین، تب فشار بدین و سلکت کنین با ایرو کی کاما روز میخواین. پس سیدن دی کفایت میکنه، انتر فشار بدین میگه منده هست، بتونیم بکشونم به شکلی و با خاطر ویک نمبر ماسه ویک نم و بازم دوشنبه چون اول تاریخ هست نتیجه میته. پایین دبل کلیک ماوس کردن میتونین به شکلی که هر ماه بر شما نشونی شده تا آخر. پس خیلی راحت شما یک جدری روی اکسل ساخته میتونین به شکلی. خب این بود دیدن تایم فانکشن. مطابق این من دید دف در ویدیو بعدی انشالله و چون در اینجا کندیشن فارمتینگ کار کردیم در ویدیو بعدی. امیدوارم تا این دم موضوعات فهمیده باشین. شاد و موفق باشین. خداحافظ.